خاطره، خدا داره میبینه. خوشتیپ ترین پسر دانشگاهمونه. الانم که ستاره راکی واسه جون میدی. ولی تو اصلا جدیش نمیگیری. کاش یکیم اینقدر منو دوست داشت. آرشینم از تو خوشش میومد. بعدم خواهشن جلوی دهنتو بگیر. به خاطر همین چرت و پرتات اینطوری شده. یادت رفته؟ فردا کنسرت جنیدی. آره، بهم پیام داده بود. خب چرا پیامشو جدی نمیگیری؟ ازش بلیت بخوام. بلیت؟ دعوتنامه میفرسته. اوه آها، پس میریم دیگه. مثل همیشه این دفعه هم امتحان میکنیم. زویا و آرشینم باید با هم برن. بفرما خانم، رسیدیم به مقصدت. آدم باشه. خیلی خوب، خدافظ. میتونستی این کارو بعد ازدواج انجام بدی. بالاخره همه پولای من واسه توئه. هر جا دوست داشتی سرمایه گذاری کن. آره، ولی اولش باید عروسی کنی. چی شده؟ به چی فکر میکنی؟ به این فکر میکنم که اگه مامانم بفهمه اون وقت لطفاً خواهش میکنم امروز از مادرت حرف نزن. میدونی چیه؟ من برای این کار خودم رو شروع کردم که بتونم آزاد باشم. مجبور نباشم به کسی جواب بدم. میترسم حالا مامانت واسم یه فتوا بیاره. سنم اصلا اینطور نیست. فقط یکم دلخوری داره که اونم... چه دلخوری؟ اگه از من ناراحته پس چرا میخوای با هم ازدواج کنی؟ گفتن این حرفا واسه تو خیلی راحته، ولی خودت هم خوب میدونی به جز تو حتی نمیتونم به ازدواج با کس دیگه فکر کنم. میدونم موی، ولی مشکلات منم درک کن. من نمیتونم با این همه محدودیت و فکرای قدیمی زندگی کنم. من نمیتونم خودم رو عوض کنم. ولی من میتونم خودم رو تغییر بدم. زویا جون دل بابا. بابا شما از کجا میفهمی؟ من بوی خوب دستای ظریف دختر قشنگم و خوب میشناسمش. فکر کردم اینقدر حواستون به تلویزیون هست که بترسین. تو داری جدی میگی؟ یعنی میخواستی منو بترسونی؟ بله دقیقاً. بابا بازم همون فیلمه؟ دخترم یه دوره خیلی طرفدار این بازیگر مرده بودم. انقدر ازش خوشم میومد که از مدل موهاش بگیر تا مدل لباساش همه رو تقلید میکردم. بازیگر زن مورد علاقت کیه؟ بازیگر زن؟ بازیگر زن مورد علاقت؟ آروم بگو. اگه مامانت بشنوه روزگار دوتامون سیاهه. بگو ببینم مامان کجاست؟ همش کجاست؟ تو اتاقش دیگه دخترم. همون اتاق استخاره. خیلی خوب. بیبی، نوه بزرگم خیلی مریضه. ما بردیم بیمارستان، بستریش کردیم. دکتر میگه که حالش خوب میشه، ولی بیبی با اون حال روزی که من ازش دیدم فکر نکنم 2 روز دیگه هم بتونه دووم بیاره. وقتی دکتر میگه بهتر میشه تو دیگه نگران چی هستی ها؟ حال نوام خیلی داره بدتر میشه بیبی. پسرم تو این بیمارستان و برا دکترها کلی پول خرج کرده خانم، ولی حال بچهش هر روز داره بدتر میشه. الان دعا میخوای؟ بله دعا رو که میخوام، ولی یه خواهشی ازتون داشتم. چی؟ خانم خب یه استخاره کنید ببینم نوام زنده میمونه یا نه. میخوام بدونم براش بازم پول خرج کنیم یا نکنیم. من خیلی به شما اعتقاد دارم خانم.
معلوم نیست خانم. چند روز دیگه نوام تو بیمارستان بمونه. پسرم انقدر قرض کرده خسته شدم خانم. خواهش میکنم ازتون. پامون نگیر، برام گناه می نویسم. استخاره می کنم، دعا می کنم، ولی بقیه چیزا دست خداست. خانم، هر استخاره‌ای که شما کنید کاملا درسته خانم. هر حرفی که از دهنتون در میاد همیشه درسته. هر چی شما بگید همون میشه خانم. این کیه؟ این خانم عروسمه. اینم نوه کوچیکمه سمیر. سمیر برو پیش خانم. پسرم بشین. عروسم انقدر گریه کرده که حالش هر روز خرابتر شده. حالش خیلی بده، نمیدونم چیکار کنم خانم. کی میتونیم بیایم جوابمون ازتون بگیریم؟ امشب استخاره می کنم. فردا بیا جواب بگیر. خیلی خیلی ممنونم خانم. من بلال در حضور خداوند متعال این قول رو همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی خودم پرونده طلاق باز. تو شروع کن. 2 3 4 حالا. الو. سلام. چرا تماسمو جواب ندادی؟ ببخشید داشتیم تمرین میکردیم، متوجه تماست نشدم. پس سرت گرم تمرین آره؟ چیز دیگه هم که برات مهم نیست؟ عزیزم اینطوری نیست. تو دستور بده، حاضرم جونم برات بدم. آخه من جون تو میخوام چیکار؟ عزیزم آخه اینم فکر کردن داره. بقیه دختر از خودشون این قیافه رو ببینن. بعد تو جونم هم برات اهمیتی نداره. چرا؟ الان میخوای بگی خیلی مهمی؟ نه خیر عزیزم، مگه دیوونم پیش تو از مهم بودنم بگم؟ من مثل اون دخترها نیستم، یادت باشه. میدونم خوبم میدونم، ولی یکی اومد پیشت و یه درخواستی داشت. یکم بهش توجه کن. درخواستت مورد توجه قرار گرفته ولی تصمیم با مادرمه. جدی؟ تا کی خبر میدم؟ خب به جای این آواز خوندن ها بشین برای خودت دعا کن. بس کن دیگه زویا، اینقدر نباید که سنگ دل باشی. منم فقط میتونم دعا کنم. دارم میگم دیگه به جای آواز خوندن دعا کن. باشه، حالا بگو ببینم کی با خانوادت حرف میزنی؟ جونی دوباره نمیخوام همون بحثا رو پیش بکشم. حالا بگو ببینم فردا شب کنسرت داری؟ آره، داشتم برای همون تمرین میکردم. قبل از اینکه بهم تهمت بزنی که مزاحمت شدم بذار حرفمو بهت بگم. آرشین بلیت کنسرت تو میخواد. آرشین میخواد؟ همین؟ کسی دیگه این نیست؟ منم میخوام. عزیزم کنسرت جناب جنید باشه بعد شما دوتا دعوت نباشین، اصلا اگه میشه.
براتون 2 بلیت رزرو کردم، خیالت راحت. منم خیلی دلم میخواد. دلت میخواد منو ببینی؟ نه خیر، فقط بیام کنسرت. کی اومدی؟ به به، نه یه سلام به مامانت، نه یه حال و احوال، بعد اومدی اینجا داری با تلفن حرف میزنی. آره اومدم پیشتون سلام کنم. سرتون با زنای استخاره گرم بود. در مورد زنایی که استخاره میخوان اینطوری حرف نزن. بنده خداها به گردنمون حق دارن. ولی ما حقی نداریم که در مورد مرگ و زندگی کسی تصمیم بگیریم. یعنی چی مامان؟ شما تصمیم میگیری کی بمیره و کی زنده باشه؟ حواست به کارای خودت باشه. مگه از استخاره سر در میاری؟ چرت و پرت میگی یه دفعه برامون دردسر درست میشه. این سوالو هر کسی میتونه بپرسه. مرگ و زندگی فقط دست خداست. ما کی هستیم که براش تصمیم بگیریم؟ 100 بار بهت گفتم من تصمیم نمیگیرم، فقط با خدا مشورت میکنم. اشاره هاشم همون تصمیماته. مامان، ما چطور میتونیم بفهمیم خدا چی میخواد؟ اگه اینطوری میشد همه تو زندگیشون خوشبخت بودن، هیچ مشکلی هم نبود. تو علمشو نداری، برای همین مزخرف میگی. با من بحث نکن. همین. بیا غذاتو بخور. میزو چیدم. سوال جوابای بی خودی. سلام بابا. بله که سلام، بشین. لطفاً اگه تونستی یه وقتی بذار بیا وردست من بشین. منم باید حساب کتاب بکنم آخه. اون پسرم که از دفتر فرستادی که اصلاً به درد نمیخوره. فقط الکی پرونده هامو پخش و پلا میکنه. اصلا به نظرم نه حوصله داره نه اینکه حسابداری بلده. بابا لطفاً این حساب کتابو ول کن. من خیلی دارم تلاش میکنم. شما هم دیگه پیر شدی. خب هنوز انقدرام پیر نیستم که نتونم از پس بیزنسم بر بیام. پسرم، آخه منم نیاز به پول دارم. میدونی وظیفه گردوندن خونه هنوز با خودمه. باشه درسته. همین روزا به حسابتون پول میریزم. شما نگران نباشین. وقتی بیزینس رو دادین دست من بذارین خودم هم مدیریتش کنم. نه من قبول ندارم که از پسش بر میای. ولی این روزا یهو غیبت میزنه. ببینم دختر مختاری که تو کار نیست که همه ی پولای منو میخوره و منم دلم خوشه که پسرم حواسش به کار هست. کجا داری میری؟ بابا 1/2 ساعت دیگه میام. یه کار واجب دارم. فعلا خداحافظ. زود برمیگردم. هی بابا، این موبایلم شده بدبختی. وای خدا، ممنونم. خیلی لطف کردید. ممنون. برید بشینید. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. صبح که بهت گفتم باید عصر بیای، چرا بازم دیر کردی؟ عزیزم یه جلسه واجب داشتم. یادم رفت. حالا باید چیکار کنم؟ اشکال نداره. این برای شماست. ممنونم. بابت این فروشگاه هم تبریک میگم. این نظیره. خیلی خوبه. اگه امروز نمی اومدی دیگه باهات حرفی نداشتم. یعنی میشه اینکه تو بگی و من نیام؟ فقط یکم امروز سرم شلوغ بود. آره، فقط سر تو شلوغه. ما همه علافیم. باید بهت زنگ بزنم یادت بندازم چی بپوشی، چی بخوری، چی کار کنی. تموم شد؟ عزیزم من که عذرخواهی کردم. دیگه چی کار کنم؟ ببخشید. خواهش میکنم. ول کن دیگه عزیزم. هیچ میدونی با چه بدبختی اومدم؟ بابام هر روز نشسته حساب کتاب میکنه. خب حساب کتاب کن براش. دارم انجام میدم دیگه. باید همه چی رو براش رو کنم. برو پیش ایشو. اما من یه خواهشی داشتم. میتونم ازت 5 روپیه قرض بگیرم؟ قول میدم 1-2 ماه پسش بدم. آره معلومه، چرا که نه. آره حتما من بهت میدم. نگران نباش. فکر هیچی نکن. نه اگه برات سخت میشه اشکالی نداره. از کس دیگه ای میگیرم. وقتی من هستم چرا باید از یکی دیگه بگیری ها؟ گفتم میدم دیگه. خیالت راحت. اصلا نگران نباش. ازت ممنونم. دوست دارم. خیلی خوشحالم.
بیا بریم اینجا. چی؟ طراح لباس صنم موجی؟ بله دقیقا. تو مطمئنی؟ وا تو به من شک داری؟ واسه چی دروغ بگم؟ با چشای خودم اون دوتا رو دیدم. آهان، پس این همون صنمیه که داداشم میگفت. بذار داداشم بیاد خونه یه بلایی سرش بیارم که. پس میخواد طراح لباس عروسش بشه. مامانم بفهمه همه یه طرحشو تیکه پاره میکنه. باشه بگو ببینم، حالا که این خبر مهمو بهت گفتم مژدگونی چی میدی؟ بلیت کنسرتت حل شد. جدی؟ با جنید حرف زدی آره؟ آره با جنید صحبت کردم، برامون رزروش کرده. وای سویا خیلی ممنونم. باشه فردا میای دیگه؟ باشه میام. اگه معلوم شد دروغ گفتی اون وقت چی؟ خیلی خوب موفق باشی. فعلا خدافظ. تمام روز کار داشتم. کجا رو دارم برم؟ زودتر بیا خونه، خودت میدونی. بدون تو غذا از گلوم پایین نمیره. خیلی خب بفرمین. غذا رو شروع کنین، خیلی گرسنم شده. بسم الله الرحمن الرحیم. داداش حالا کجا کار داشتی؟ به منم بگو. زویا چند بار بهت بگم با برادر بزرگترت اینطوری حرف نزن. پسرم کل روز زحمت میکشه، از دفتر به خونه، از خونه به دفتر. کجا میره؟ باباتم که همه کارا رو انداخته رو دوش این و خودش رو راحت کرده. ممنون دخترم، ممنون. مامان همه اینطوری کار میکنن. بابا هم سن این بوده همینقدر کار کرده. خب بالا بسه، اینقدر حرف نزن، بگیر بشین. راستی امروز یه خانومی اومده بود پیشم، خیلی ازم تعریف کرد. میگفت دعاهات خیلی اثر دارن، هرچی که میگی درست از آب در میاد. همه مشکلاتم حل شده. خدا رو شکر. دعاهای من تا این اندازه برای همه اثر دارن. مامان شما اینقدر براشون وقت میذارین، مشکلاتشون رو گوش میدین. بایدم بهتون اعتماد داشته باشم. ایشون فقط برای اونا وقت داره. به خدمت کردن به خلق خدا خیلی تاکید شده، خیلی هم ثواب داره آقا. چی میشه اگه براشون وقت بذارم؟ ما خودمونم جزو خلق خداییم خاطر خانم. تو اسلام روابط خونی خیلی اهمیت دارن. حداقل تو یکی نمیخواد اسلامو به من یاد بدی. خودم خوشم میاد که به مردم کمک کنم، براشون دعا کنم، مشکلاتشون رو رفع کنم و از خدا براشون خیر بخوام. ثوابیم که میبرم اثراتش تو کل خونه میاد. خاطر خانم مطمئن باش اگه به گیاه آب ندی پژمرده میشه. همینطوری اگه وقت و عشق نداشته باشی روابط از بین میرن. تو همه ی وقتتو گذاشتی برای اونا، خوب یکم از وقتتم برای ماها بذاری عزیزم. اگه این کارو نکنی روابطمون به هم میخوره ها. میتونم گله هاتو برطرف کنم آقا احمد. تو این خونه چی کم گذاشتم ها؟ برای بچه ها وقت گذاشتم، برای خونه وقت گذاشتم، برای خودتم وقت گذاشتم. نصف عمرمو اینطوری گذروندم، ولی میخوام بقیه عمرمو برای خدمت به مردم، برای خوشحالی مردم، برای خیر مردم خرج کنم. تو چه مشکلی داری؟ این خدمتی که داری میکنی عزیزم ثوابش کمه و گناهش زیاده. بابا شما چتون شده؟ همش الکی دارین بحث میکنین. بذارین راحت غذا خب بخورین. چرا داری همش به من میگی آخه؟ یکم من به مامانت بگو. مامان من فردا شب میخوام برم خونه آرشین، میخوام درس بخونم. خونه آرشین؟ نه لازم نکرده بری خونش. اصلا از اون دختر خوشم نمیاد. بعدشم این شب بیرون رفتن و درس خوندن که چه سیغه‌ایه؟ مامان وقتی با هم درس بخونیم بهتر آماده میشیم. زویا تو همیشه تو خونه درستو میخونی و نمره هاتم عالی میشن دختر. اون دوستت به درد نمیخوره، براتم سودی نداره. مامان لطفاً بذار برم. گفتم که نمیری. همین که گفتم تمام. برو دخترم برو پیش آرشین عزیزم. بابا بچه داره میره درس بخونه، مگه میخواد کار بدی بکنه آخه؟ برو دخترم برو. خیلی خوب اجازتو دادی دیگه، ولی اون دختره انقدر بیخوده که خودت به زودی اثرش رو میبینی. اصلا هم هیچ اثر بدی نداره. دخترم فردا پا میشی میری. آره ممنون بابا. تو به این دختره خیلی رو دادی.
بعداً پشیمون میشی. از حالا دارم بهت میگم. وقتی که تو نفرینش کنی معلومه پشیمون میشم بابا. خدا نکنه من برای چی دخترمو نفرین بکنم ها؟ تو دیگه شورشو در آوردی. اون نونو بده من. چه قرارایی میذاری با طراح صنم؟ مجیب درسته؟ اصلا چرا به هم نگفتی که صنم طراحه؟ برای خودش مغازه داره و تو فیسبوک اینقدر معروفه. آروم حرف بزن. اگه مامان بشنوه چی؟ هیچ میدونی برای چی بهت نگفتم؟ برای چی؟ خب مامان همینجوریش هم برای ازدواج من گیر داده به استخاره‌اش. اگه اینم بفهمه که صنم طراحه، یه چیز دیگه پیش میاد و یه مشکل جدید درست میشه. من از تو یه خواهشی دارم باشه؟ تا وقتی ازدواج نکردم مامان نباید این قضیه رو بفهمه. بعد ازدواج چی؟ حالا بذار اول ازدواج کنم. بعد ازدواج اگه فهمیدم مگه حالا چی میشه؟ تهش عصبانی میشه دیگه. الان تنها چیزی که مهمه اینه که صنمو قبول کنه. فقط همین. باشه، اون مشکل خودته که مامانو چطور راضی کنی. من که خودم دهنم قرصه. ولی خب یه شرطی دارم. شرط؟ چه شرطی؟ میشه منو ببری پیش صنم؟ باشه، میبرمت پیش صنم. دارم میگم خانواده صنم خیلی خوبن. اگه ببینیشون خیلی خوشت میاد. داداش ولی خیلی از مامان میترسی ها. من نمیترسم عزیزم. فقط دلم نمیخواد با حرفام ناراحتش کنم. مامان اینقدر دوستت داره، اینقدر میخوادت. به نظرم حتی اگه بفهمه که صنم طراحه بازم چیزی بهت نمیگه. مطمئنم. آره، ولی قبلش 400 تا استخاره میکنه. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. زویا یه ذره داری به چی فکر میکنی ها؟ هیچی مامان، هیچی. اومدم بگم اجازه نمیدم. نمیتونی بری خونه یارشین. باید یه دعا بخونی، اونم 3 شب. برای چی مامان؟ الان که گفتین میتونم برم خونه‌شون. من نگفتم، بابات بهت اجازه داد. بعدم شروع کردن اون دعا خیلی برات واجبه. مامان چرا همش گیر میدی دعا بخونم؟ من که یه پیرزن 80 ساله نیستم. من دخترم، علایق خاص خودمو دارم. بعدم باید 3 شب همش دعا بخونم. ببین دخترم، با این چیزا بختت باز میشه. اگه دعا کنی برات خوبه. شما دعا میکنی دیگه، چرا خودمم بخونم؟ دعای مادر برای بچه‌های نافرمان اثری نداره. بسه، همین که گفتم خودت باید دعا بخونی. بعدم یعنی چی؟ من شبانه روز بشنم برات دعا کنم بعد تو با دوستات بل بچرخی؟ آره؟ اصلا درست نیست. بسه، دعاتو شروع کن. باشه حالا اصلا ناراحت نشو. شب دعا میخونم. خیلی خوب، آفرین. مامان میتونم برم خونه ی آرشین؟ درس که خوندم زود برمیگردم. بعدش هم شب دعا میخونم. قول میدم. لطفاً بذار برم، لطفاً مامان. خیلی خوب باشه، ولی امشب دعا رو شروع میکنی. باشه. آره.
بابا یه لحظه، الان داروتون رو میدم. وای عادی نفس بکش بابا. الان خوبی دیگه. الان وای میشی. چی شده؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ تو که باید تو اتاقت باشی، داشتی دعا میخوندی. داشتم دعا میکردم ولی حال بابا خراب شد، داشت نفس میزد. خب چیه مگه؟ این هر روز همینه، مریض دیگه. تو نباید دعا خوندن تو ول میکردی دخترم. مامان آخه چی داری میگی؟ بابا خیلی حالش بد بود، داشت از نفس میافتاد. اون وقت میشستم دعا میخوندم. حالا که چیزیش نشده، میدونی اگه دعاتو نصف ول کنی چقدر گناه داره؟ آره؟ حالا اینم مگه تازه اینطوری شده؟ چی میشه اگه یکم نفسش بگیره؟ کل روز استراحت میکنه، فیلم میبینه، شب گناهاش خرشو میگیرن، همین، نفسش هم میگیره. ولی تو برای چی باید دعاتو ول میکردی دختر؟ من این حرفا رو قبول ندارم. یکی داره میمیره و من بشینم دعا بخونم. ببینم تو یه ذره عقلم نداری؟ پرستاری از بیمار از هر عبادتی بهتره. زویا، تو خبر نداری که چقدر داری اشتباه میکنی. تو باید 2-3 روز بشینی دعاهاتو بخونی دختر. مامان دوباره میخونم. تو همچین وضعیتی آدم خوابش نمیبره. خب چیه مگه؟ صبح میخوابه، مگه میخواد بره دفتر؟ کدوم عبادتش عقب میفته؟ فقط داره عبادتهای ما رو خراب میکنه. خدایا، میبینی چی شد؟ دوباره باید دعاها رو شروع کنم از اول تا آخرش. بابا نفس بکش. خوب میشه بابا، چیز مهمی نیستش که. روز اول بوتیک چطور بود؟ وای باور نکردنی. روز اول انقدر خوب بود که خودمم توقعشو نداشتم این همه آدم بیان. خیلی خوبه. معلومه دیگه، انقدر پول خرج کردی بایدم یکم سود کنی. یکم نه، قراره خیلی سود کنم. فقط بشین و ببین. حالا ببین، ما به خواستت رسوندیمت، بوتیکم که باز کردی. حالا تو باید به حرف ما گوش کنی. چه حرفی ماما؟ چه حرفی دخترم؟ من و بابات میخوایم که شما دوتا ازدواج کنین. قبلا گیر داده بودین به عدنان، حالا هم گیر دادین به من. بابات میخواد که اول تو ازدواج کنی. میدونم بابا واسه چی اینطوری میگه. میترسه نکنه برای بوتیک بازم ازش پول بخوام. داری اشتباه میکنی. بابات میخواد یه پسر خیلی خوب برات پیدا بشه که این ناز و اداهاتو تحمل بکنه، وگرنه این روزا خانواده شوهر از این کارای بوتیک خوششون نمیاد. ولی مامان اصلا نمیخواد شما نگران من باشی. میدونین من با این حرفامو زدم. اون هیچ مشکلی با کار من نداره، حتی حاضره برای بوتیک بهم پول بده. این که خیلی خوبه. پس بهش بگو پاشو بیاد خواستگاری. با خانواده‌اش حرف زده. خیلی خوب باشه. فردا دارم برای عدنان میرم خواستگاری. میخوام تو هم با هم بیای. ببینم اصلا از اون پرسیدین که برای ازدواج آماده هست یا نه؟ میدونم اهمیت روابطو نمیدونه، برای همینم میخوام براش زن بگیرم. شرمنده مامان، من باهات نمیام. خیلی دلشوره میگیرم وقتی به این و اون از عدنان دروغ میگی. خب چیکار کنم؟ راستشو که نمیتونم بهشون بگم. دورو براتونم دختری نیست که با عدنان ازدواج کنه. همه از اوضاعش خبر دارن. میخوام یه دختری برای عدنان پیدا کنم که براش تب کنه، بهش وفادار بمونه، بتونه روحیه سختشو تحمل کنه. از کجا میخوای همچین دختری رو پیدا کنی؟ برو، زود باش از اینجا دور شو. باشه، زود حرکت کن. تو ماشینا رو عشق کردن فقط کار خودته. ببینم آینه داری؟ بله. زود باش بگو چطور شدم. خیلی خوشگل شدی، مثل همیشه.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. سلام. سلام جنید، چطوری؟ خیلی خوش‌تیپ شدی. ممنونم، خیلی ممنون. تو چیزی نمیگی؟ خوب شدی. ها؟ فقط خوب؟ دوستمون ستاره موسیقیه ها؟ منم مطمئنم که امشبو میتره کنی. قطعا. بریم؟ कुछ होना रोना सब कर लिया खाना पीना जीना वीना सब देख लिया पाना खोना खुश होना रोना सब कर लिया खाना पीना जीना वीना सब देख लिया पर दिल ने जब हाँ तुझे पहली बार था देखा तो दिल ने मेरे ये चीख कर कहा कि तुम ही यार हो गए आर पार हो गए तुमको देखते ही दिल ने कहा कि तुम ही यार हो गए आर पार हो गए दिल की कश्तियां हुई साहिलों से पार फिर भी सोचे ये कैसे कहे कि तुमसे प्यार हाँ तुमसे सहारे तारे सारे करेंगे इशारे एक पल चांद के सहारे तारे सारे करेंगे इशारे हाँ इसका नाम और कुछ नहीं तुझसे ही मिलूं जाऊं कहीं दूर हो या पास अब तो तुम ही हो साथ मेरे रहोगे क्या पास अगर मैं कह दूं यार मेरे I love you यार ओ मेरे यार तू ही पहला प्यार I love you यार داداش جنید عالی بودی تو بی‌نظیری پسر. ممنونم، خیلی ازت ممنونم. تو چرا چیزی نمیگی؟ کنسرتت عالی بود، خیلی کیف کردیم. تشکر. حالا به هدفت رسیدی؟ ببینی چند نفر اومدن؟ اوه میدونی واسه چی اومده بود؟ آره؟ این میخواست کیف کنه، برای همین اومده بود، درسته؟ جدی؟ به من که یه چیز دیگه گفت. چی گفته به تو؟ به من گفت که میخوام جنیدو ببینم و صداشو بشنوم. میخوام تو چشماش عشقشو ببینم و توشون غرق شم. ببین من خوانندم. حالا این موضوع رو تا کی میخوای پیش خانوادت مخفی کنی خدا میدونه. باید ببینم تو باهات حرف بزنم. باشه. پس میای منو ببینی؟ آره، این حرفا رو باید حضوری گفت. باشه، پس بگو که همو ببینیم. فردا امتحان امفیل دارم، برات آدرس رو میفرستم، لطفاً بیا همونجا. حتما میام. باشه فعلا برم، باید درس بخونم. زویا با این همه درس خوندن میخوای چی کار کنی؟ آخرش که باید ازدواج کنی نه؟ جنید چرا مثل این پیرزنا حرف میزنی؟ بعدش هم تو این خونه فقط درسی که میتونم آزادانه بخونم و همچنین آزادانه کنسرت منم میای. خیلی خوب، بس جنید،
اگه دست تو باشه میای اینجا و قضیه رو به همه میگی. جدا؟ اگه تو بخوای همین امروز میام میگم. نه لازم نکرده. خیلی خوب دیگه برو درس دارم. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.